سلام. امروز میخوام در مورد تاثیر روزه در از بین بردن التهاب مزمن صحبت کنم. التهاب چندین هدف داره. یکیش اصلاح آسیب هست. برای مثال وقتی مچ پاتون پیچ میخوره، التهاب در مچ پا شکل میگیره تا سلولهای ایمنی رو به ناحیه آسیب دیده انتقال بده تا به اصلاح آسیب کمک کنن. و همچنین التهاب میتونه بافت‌های زخمی رو برای اصلاح ایجاد بکنه. کارکرد بعدی التهاب دفاع در برابر عفونت هست. در بدن ما بعضی میکروب ها مثل مخمر، کاندیدا، نانوباکتری ها و یا میکروپلازما ها وجود دارند که بدن با ایجاد التهاب اونها رو مهار میکنه. برای مثال زمانی که آلرژی سینوسی اتفاق میفته، سیستم ایمنی مخاط درست میکنه تا گرد و غبار رو که خطرناک شناسایی کرده مهار کنه. همچنین آلرژی به غذاهای مختلف هم نمونه از التهاب هستند. در واقع آلرژی بعد از مصرف هر غذا که اتفاق میفته میتونه نوعی التهاب محسوب بشه. در واقع همه این التهاب ها در کبد، در مفاصل و یا در شش ها بافت های زخمی ایجاد میکنن. التهاب زمانی مشکل ساز میشه که به التهاب مزمن تبدیل بشه. در واقع اون فایده ابتدایی رو از دست میده و مضر میشه. در واقع التهاب مزمن فایده‌ای برای بدن نداره. برای مثال در مشکل خود ایمنی، سیستم ایمنی بدن به خودش حمله میکنه. به همین دلیل افرادی که دچار خود ایمنی مزمن هستند مجبورن از پردنیزون و استروئید استفاده کنن، چرا که روی غده‌های فوق کلیویشون بیش از پیش فشار هست تا بتونن رفتارهای التهابی رو تنظیم و کنترل بکنن. التهاب طولانی در بدن باعث مقاومت در برابر انسولین هم میشه. بنابراین رابطه تنگاتنگی بین التهاب مزمن و مقاومت در برابر انسولین که حالت قبل از دیابت هست وجود داره. جالبه بدونید سرطان در قسمت‌های عفونی و آسیب‌های کهنه اتفاق میفته. خب الان با این اطلاعاتی که داریم چه راهکارهایی برای مقابله با التهاب مزمن وجود داره؟ روزه میتونه خیلی موثر باشه. روزه قوی ترین عاملی هست که میتونه التهاب مزمن رو برطرف کنه. در واقع اگر جایی در بدن آسیب ببینه، روزه اون رو برطرف نمیکنه. روزه بعضی از ژن‌هایی رو که مربوط به التهاب میشن رو غیر فعال میکنه. برای توضیح این کارکرد روزه دکتر برگ ژنتیک و اپیژنتیک رو با مثال توضیح میده. ژنتیک مانند سخت افزاریه که در واقع تغییر نمیکنه، اما اپیژنتیک به عنوان یک نرم افزار رفتارها و فعالیت‌های ژن‌های به خصوص رو کنترل میکنه و بیشتر به عوامل محیطی مربوط میشه، مثل غذاهایی که میخوریم، میزان استرس، ورزش، خوردن یا نخوردن غذا. بنابراین روزه ژن‌هایی که باعث التهاب میشن رو غیر فعال میکنه. کسی که دچار خود ایمنی هست بعضی کارها رو میتونه انجام بده، یا میتونه روزه بگیره یا اینکه حاملگی میتونه کمک کننده باشه. حاملگی هم مثل روزه نشون داده اون ژن‌هایی که باعث التهاب میشن رو غیر فعال میکنه. بنابراین چند تا راه وجود داره، یا اینکه پیوسته هر سال فرد حامله بشه که البته برای همه میسر نیست، مخصوصا برای مردها، یا اینکه روزه بگیره و یا از ویتامین دی استفاده کنه، چون ویتامین دی مثل کورتیسول خاصیت ضد التهابی داره. توصیه میشه از روزه متناوب شروع کنید و آهسته آهسته زمانش رو طولانی تر کنید، مخصوصا اگر دچار خود ایمنی هستید، چرا که خود ایمنی عامل اصلی التهاب هست. علاوه بر این روزه میتونه شبکه تولید آنتی اکسیدان بدن رو تقویت بکنه و در نهایت آسیب التهاب رو کاهش بده. اگر التهاب مزمن نداشته باشید، روزه میتونه باعث بشه غدد فوق کلیویتون کمی استراحت کنن. روزه برای غدد فوق کلیوی خیلی مفیدن. با کاهش خود ایمنی هیستامین بدن کاهش پیدا میکنه و باعث افزایش انرژی میشه. اگر التهاب مزمن در بدنتون دارید باید اون رو بشناسید. میتونید این راه حل ها رو امتحان کنید، شاید براتون جواب بده. امیدوارم این ویدیو بهتون کمک کنه. برای اینکه ویدیوهای آینده رو از دست ندید کانال رو سابسکرایب کنید. خیلی ممنون.